9 عادت مهمی که اگر آنها را وارد زندگیت کنی از تو یک انسان خارق العاده می سازد. عادت اول، زود بیدار شدن را یاد بگیر. یعنی روزی 2-3 ساعت زودتر بیدار شو. و این به آن معناست که در هفته 12 تا 13 ساعت اضافه تر وقت داری. مطمئن باش در این تایم شما به کارهایی میرسی که تا حالا نرسیده بودی و یاد بگیر که هیچ وقت کارها را به عقب نندازی. در این زمان شما قدرت ذهنت را افزایش میدهی. پس 2-3 ساعت در روز معجزه می کند. عادت دوم، روزانه یادداشت برداری کن. اول صبح وقتی را بگذار تا برنامه روزت را یادداشت کنی. از برنامه‌های تفریحی، کاری، جدی و غیر جدی را به روی کاغذ بیار. یا میشه گفت یک تخلیه ذهن. هر چی به ذهنت میاد که باید اون روز انجام دهی به روی کاغذ بیار. اهداف، اولویت‌ها، مسیر زندگی، همه رو به روی کاغذ بیار. این باعث میشه که شفاف بشه اون روزت و اون کارها. به ترتیب که نوشتی اولویت بندی کن. برای هر کدام زمانی را اختصاص بده. مورد سوم، حداقل روزی 30 دقیقه آموزش ببین. فرقی نمی‌کنه چه چیزی. آموزش چه از طریق کامپیوتر، چه از طریق تلویزیون، چه کتاب، چه نوشتن. حتما روزی 30 دقیقه چیزی را یاد بگیر. مورد 4، در روز 1 ساعت ورزش کن. حفظ سلامت بدن یک وظیفه است که به عهده توست. زیرا که اگر بدن سالمی نداشته باشی قادر نخواهی بود ذهن خود را قوی و شفاف نگه داری. مورد 5، در روز 10 دقیقه سکوت مطلق. سکوت نشانه قدرت است. به هر شکلی که می‌خواهی می‌توانی بشینی. به شکل مدیتیشن، مراقبه و یا هر شکلی که تو را راحت و آرام می‌کند. اگر بتوانی روزی 10 دقیقه سکوت مطلق داشته باشی، کم کم از تو انسان قوی درست می شود. اضطراب، افسردگی، استرس از تو دور می شود. و در مقابل تقویت روی تمرکز، نوآوری و شکیبایی در تو نمایان می شود. مورد 6، یک برنامه خواب منظم رو برنامه ریزی کن. خواب بهترین مدیتیشن است. خواب برای همه ما انسان‌ها ضروری است. زیرا که باعث افزایش بهره‌وری و تمرکز می شود. کاهش ریسک بیماری‌های قلبی، بهبود هوش و ارتباطات اجتماعی. اگر خوب بخوابی از افسردگی دور خواهی شد. پس برنامه خواب منظم به معنای این نیست که شما زیاد بخوابید. سر ساعت بخوابید و سر ساعت بیدار بشوید. مورد 7، 30 دقیقه پیاده روی در محیط طبیعی. جنگل، چمنزار، کنار ساحل. در طبیعت باشید. فقط 30 دقیقه. قدم بزنید. طبیعت رو نگاه کنید. اثرات طبیعت باعث ارتقای حافظه شما می شود.
پیاده‌روی در طبیعت باعث بهبود عملکرد حافظه می شود. طبیعت تأثیر فوق‌العاده‌ای در شما می گذارد. اگر از جنگلی عبور می کنید، حتما 1 دقیقه درختی را در آغوش بگیرید. بعد می بینید که چه انرژی از آن دریافت کرده اید. مورد 8، روزانه 10 صفحه کتاب بخوانید. مهم این است که شما بخوانید، چه از کتاب، چه از داخل تلویزیون، چه از داخل تلفن. این باعث می شود که سلولهای مغزی شما تحریک شوند و از آلزایمر دوری می کنید. باعث افزایش حافظه، باعث بیدار بودن و فناوری می شود. پس روزانه 10 صفحه کتاب بخوانید. مورد 9 و مورد مهم، زمان تماشای صفحه الکترونیکی را کم کنید. اگر صفحه الکترونیکی را نگاه می کنید، حتما باید کاری داشته باشید. برای تلفن زدن، برای خواندن مطلبی یا فرستادن مطلبی دیگر. گاهی وقتها تماشا کردن صفحه الکترونیکی تأثیرات مخربی را در عزت نفس شما دارد. یا شما را خیلی بالا میبرد یا خیلی پایین میآورد. پس دقت کنید که چه چیزی را در صفحه الکترونیکی میبینید و یا میشنوید. پس تایم آن را کم کنید و محدود. و اگر چیزی را میخواهید ببینید و بشنوید، از قبل برایش برنامه داشته باشید. موفق باشید.